سلام دوستای عزیزم. امروز اومدم یک دسته گل عروس زیبا رو با روبان با هم درست کنیم. در ابتدا ما نیاز داریم به روبان 4 سانتی و حالا به هر رنگی که شما مد نظر دارید که من امروز با رنگ صورتی اومدم دسته گلم رو درست کنم. روبان رو به اندازه های مساوی 10 سانتی برش میزنیم و کناره های روبان رو با فندک اتمی میسوزونیم تا ریشه ریشه نشه و کارمون زیبا در بیاد. برای درست کردن قنچه گل حدود 8 گلبرگ و برای یک گل کامل حدود 25 الی 30 گلبرگ آماده ما نیاز داریم. همینطور که میبینید من لبه های کار رو به وسیله چسب حرارتی یک مثلث تا میزنم و طرف دیگرش رو هم به همین صورت چسب میزنم. به این صورت و قسمت تا شده داخل مثلث رو دوباره به درون تا میزنم و این کار رو برای تمام گلبرگ ها من انجام میدم. به این صورت تا میزنم و مجددا مثلث داخل رو هم به همین صورت به درون تا میزنم. به این شکل همینجوری که میبینید من هلوش 8 تا گلبرگ آماده کردم که برای قنچه درست کردن بهتون نشون بدم که به چه شکل است که لبه های اون رو به هم دیگه چسب میزنم و همینجوری که میبینید کنار هم فیکس میکنم. من هلوش 5 تاشو به هم وصل کردم، آماده 3 تای باقی مونده رو در آخر بهش اضافه میکنم. ولی برای یک گل کامل ما نیاز داریم که هلوش 20 تا 25 تاش رو به هم دیگه فیکس کنیم و 5 تای آخر رو نگه داریم برای قسمت نهایی کار. لبه کار رو من چسب زدم و دور شاخه گلمون میپیچم. دقیقا به این صورت سعی کنید چسب رو خیلی کم کم اضافه کنید. اگر خشک بشه کار زیاد جالب در نمیاد. اینجا چسب من خیلی داغ بود و مشکلی پیش نیومد برای من. به این صورت به این شکل سه تای گلبرگ آخر رو هم من گذاشتم چون که دوست نداشتم گلبرگم خیلی فشرده و گلبرگ ها توی هم قرار بگیره، یه حالت بازتر نشون داده بشه. من این 3 تا گلبرگ آخر رو در آخر کار اضافه کردم که الان بهتون نشون میدم که یک گل کامل رو به چه صورت میشه انجام داد. به این صورت تمام گلبرگ ها رو به هم وصل کردم و اون 5 تای آخر یا حالا 6 تای آخر رو من در پایان کار اضافه کردم. گلم بازتر شده. اینجا کاسبرگ رو میخوام اضافه کنم. چسب حرارتی رو من میزنم و تک تک برگ ها رو به خود گل فیکس میکنم. به این صورت سعی کنید چسب رو به اندازه بزنید که از کناره کار بیرون نزنه و کارمون خوب در بیاد. و همین راحتی یک شاخه گل خیلی خوشگل رو درست کردیم و الان هم یک دسته گل بسیار زیبا. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.